خب سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این جلسه میخوام مدل دیپسیک ورژن 4 فلش رو بهتون معرفی بکنم و به صورت رایگانم بهتون یاد بدم. باش کد نویسی کنید توی دسکتاپ و با استفاده از CLI هم میخوایم کارو بکنیم. CLI یعنی چی؟ یعنی اینکه کنترل ویندوز رو در اختیار هوش مصنوعی بذارید و بتونید از طریق اون پروژه بسازید، دسترسی به دسکتاپ بهش بدید و یک پوشه رو انتخاب بکنید که هوش مصنوعی بتونه تو اون پوشه یه سری نقل و انتقالات دیتا انجام بده، داده تولید بکنه، فایل بنویسه، فایل ادیت بکنه و این چنین مسائل. یعنی یک نسخه خیلی خوبی هست از اینکه دسترسی بیشتری به هوش مصنوعی داده بشه که بتونه یه سری کارا توی ویندوزتون انجام بده. خب CLI که میخوایم تو این جلسه استفاده کنیم CLI کلاین هست. اول یه توضیح در رابطه این مدل خدمتتون میدم. خب دیپسیک ورژن 4 فلش یه مدل سریع و اقتصادی نسل 4 و 284 میلیارد پارامتر روش ترین شده و در هر پردازش هم میتونه حدود 13 میلیارد پارامتر رو فعال بکنه که در نتیجه میتونه کیفیت خیلی خوب برای پاسخگویی به سوالات سنگین، سوالاتی که یه خورده گسترده است جوابش میتونه داشته باشه. نقاط قوتش سرعتش، استدلالش و توانایی انجام چندین وظیفه یا وظیفه چند مرحله‌ای هست. پشتیبانی میکنه از 1 میلیون توکن ورودی، یعنی اگر داده های ورودیتون مثلا یه پروژه کاملی داشته باشید بخواید بهش بدید، بخواد تحلیل بکنه، تو 1 میلیون توکن میتونه این کار رو به عنوان داده ورودی روش تحلیل بکنه. برای برنامه‌نویسی، تحلیل، تولید محتوا و اتوماسیون مدل خیلی خوبیه و یک قابلیت تقویت شده ای هم در رابطه با AI ایجنت ها داره و به نسبت V4 پرو یعنی دیپسیک ورژن 4 پرو سریعتر و اقتصادی ترم هست. بعد از طریق وب اپلیکیشن و API هم قابل استفاده هست. خب بریم حالا باش کار بکنیم از طریق CLI. خب این سایت کلاین هست و میتونید مطالعهش کنید که کجا میشه استفاده کرد. میشه توی مثلا VS Code هم ازش استفاده کرد یا SDKش رو میشه دانلود کرد یا حالا به صورت CLI الان بهترین حالت ممکنه. این سایت هم در رابطه با مستنداتش بیشتر توضیح داده که چجوری نصبش کنیم، چجوری استفاده کنیم و چه مدل هایی داره، چه مدل هایی پولی هست و کدوماش رایگانه، MCP شو توضیح داده و خیلی چیزای دیگه. حالا ما قسمت اینستال رو میخوایم که ببینیم چجوری باید نصبش کنیم. اینستالش با این خط کد من CMD رو باز میکنم. خب توی CMD دستور رو میزنم تا چیزایی که میخواد رو دانلود بکنه. البته از طریق npm داره این کار میکنه، یعنی شما حتما نیاز به نصب نود JS هم خواهید داشت. پس اول نود JS رو دانلود و نصب کنید اگر ندارید از سایت اصلیش، بعد دیگه این دستور رو بزنید تا کلاین شروع کنه به دانلود و نصب شدن. فکر میکنم VPN میخواد به هر حال برای که بتونید نصبش بکنید. اگر خطا داد حتما VPN تون رو وصل کنید. خب بالاخره نصب شد و میبینید که مراحلش انجام شده و گفته 45 تا پکیج برات نصبش کردم. خب الان کلاین رو میزنم که بتونم ازش استفاده کنم. برای بار اول ازتون لاگین میخواد. خب شما اینتر رو میزنید، 4 حالت لاگین داره. لاگین با خود کلاین انجام میدید. اینتر که بزنید توی سایت کلاین باز میشه و اونجا از طریق ایمیلتون لاگین میکنید و برگشت داده میشه. اونجا تایید که بکنید اینجا وصل میشه، کلاینتون وصل میشه و میتونید ازش استفاده بکنید. خب نوشتم های، ببینم جواب میده یا نه. پس اوکیه، یعنی مسئله ای نداره. خب حالا چجوری ازش استفاده کنیم؟ خیلی راحت. من یه پوشه ای ساختم توی دسکتاپ به اسم کلاین. خب این رو باز میکنم و این پوشه کلاین رو باز میکنم. اینجا کنترل C میزنم و میام اینجا پیستش میکنم. خب این پیستش این شکلی کار نمیکنه. کنترل شیفت و وی رو باید بزنید. اگه هم تنظیم نیست یا اینجوری پیست نمیشه، بیاید توی این قسمت ادیت، اول که اینجا کلیک راست کنید،
توی ادیت و توی پروپرتیز بزنید، توی قسمت آپشن اینجا این گزینه باید فعال باشه، یوز کنترل شیفت سی یا وی برای کپی و پیستش. خب اینجا من پیست میکنم. حالا ازش میخوام یه سایت ساده برام بسازه، میگم make web app very nice. خواهید بگیم 3D مثلا 3D web nice web animation. خب یه چیز برام بسازه ببینم کار میکنه یا نه، بیشتر هدفم این. خب این شروع میکنه به کار کردن. فقط این فارسی نمیشه تایپ بکنیم چون CMD فارسی رو متوجه نمیشه، به صورت علامت سوال مینویسه. از این مدل من خیلی استفاده کردم، این توکنش هم خیلی مصرف نشده بعد از اون همه استفاده که کردم. فکر میکنم این که از بهترین مدل هایی باشه که داره به صورت رایگان ارائه میشه. خب صبر میکنیم تو این کارش انجام بده. بسیار خوب، یک مقداری کار داشت و من حالا تو چند مرحله سعی کردم تکمیلش بکنم. حالا بیشترم هدف اون معرفی اینه، یعنی حالا خودتون میتونید بهتر روش کار بکنید و بهش پرامپت بدید. خب من مجدد این آدرس رو کپی میکنم، آدرسی که پروژه همو زده و حالا چند تا فایل هم درست کرده. خب اینجا کنترل شیفت و وی رو میزنم تا دستور رو بهش بدم. روز همجور آدرس رو بهش بدم ببینم خودش میفهمه چه خبری یا نه. ازش خواستم یه سایت تیریدی حقیقتش برام بسازه، میخوام ببینم موفق شده یا نه. خب اینها رو یه داخلش هست. حالا بیم پیشنهاد بهش بگیم run it. فرض هم رانش کن ببینیم چقدر دستش بازه. ظاهرا برامون یه حرکت هایی زده و روی پورت 8080 بازش کرده. خب چیزی که ساخته در واقع اینه، بد نیست، خوبم اونجوری که مد نظرم باشه نیست، ولی به هر حال چون اوپن سورس و رایگانه چیز بدی نساخته در اون حدی که. ولی خب صرفا نیتم تست پروژه بود.